مخاطبین من که همه زبان اسپانیایی هستن، ما لایو یوتیوب داشتیم آثار حضرت آقا رو دونه دونه به زبان اسپانیایی ارائه میدادیم. بچهای مکزیک که اکثر مخاطبین ما هستن، حدود 30-40 هزار تا تو یوتیوب مخاطب داریم، گفتن حاج آقا چه خبر ایران؟ شهریور گذشته حاج آقا چه خبر ایران؟ گفتم چطور؟ گفت به مرجع تقلید ما داره تو خیابونای تهران توهین میشه، شما نشستی داری نگاه میکنی، غیرت نداری. گفتم خب چرا؟ خب من حوزه کاریم نیست، من کارم همین. نه آقا نمیخواد برای ما دیگه منبر اسپانیایی بری، برو هم تهران خودتون رو جمع کنید. مخاطبین اونور آب ما، مقلدین حضرت آقا، اونها به ما فشار میدن، آقا نمیخواد، بلند شو برو هم تهران خودتون، بلند شید دانشگاه خودتون بنشید به پاسخ بدید. یک آقایی که بچه‌های نوجوان و اینا رو پرورش داده، تینیجرها رو پرورش داده ضد آخوندا قیام کنن، اینا دور اون پیرمرده اما آیت الله‌شون رو میگیرن. بهش میگه که خیلی براتون متاسفم که در این جای تاریک و سرد جانتون باید گرفته بشه، اما یه جمله کلیدی میگه اما هر چیز نوعی که بخواهد بیاید کهنه ها باید بروند. هزینه داره. هر چیز نوعی که میخواهد بیاید کهنه ها باید بروند. یهو بچه ها میریزن، بچه های فنگلی میریزن دور پیرمرده، بچه 6-7 ساله، حد اکثر 9 ساله 10 ساله، هر کدوم یه خنجر دستشونه، میریزن سر این پیرمرده، یعنی آخونده، چاقوش میکنن، خون میپاچه از دهنش، همجور خون میپاچه بیرون، سر صورتش هم. بعد آهنگی که هست، روال فیلم که هست، شما رو به نقطه میرسونه از دیدن این صحنه کیف میکنی، لذت میبری، اصلا کسی متأثر نمیشه از دیدن این صحنه. یه قسمت دیگه جزو اوجهای گیم آف ترونز. رفتیم کیشکدن از آیه مدرسه قیام کرده، اینا همه کلا سلختن. گفتم من آخوند کافرام، مثلا من سخنرانی هم برای کافرا و سلختا ایناست، بریم. گفت مشکلی بود؟ من مشکلی ندارم، من آخوند کافرم. تو کلمبیا میرم همه مخاطب من سلختن. آقا رفتیم توی اون دبیرستان، همه دخترها سلخ بودن، تقریبا 30-35 نفر بودن. ما شروع کردیم صحبت کردن. یکیشون زرنگ بود، فهمید من دارم چیکار میکنم. یه خانمی هم بود مشاور اونجا بود، روانشناسی تخصصی خونده بود، میفهمید من چه تکنیکایی دارم رو مخاطبم اجرا میکنم، تکنیکای همراهی چی الی آخر. این دخترم فهمید، دیدم دونه دونه در گوش دخترا داره صحبت میکنه، یکی از سالون اینا رو میبره بیرون. آقا 37 دقیقه بیشتر ما نتونستیم صحبت کنیم. دقیقه تقریبا 37 کلا سالون خالی بود و من کسی دیگه نبود. بعد من به خانم چیز معلم مشاوره گفت آقا چند تا تکنیک رو اینا اجرا کردی که مثلا، ولی این دختره زرنگ بود فهمید، جلسه رو خالی کرد. گفتم خب من کم نمیارم، برم باشون خدافظی کنم، حالا که رفتن اینا سر کلاس من برم باشون خدافظی کنم که دیگه فکر نکنم ما کم آوردیم. میرم رفتم پیش دخترها سر کلاسشون، گفتم بچه حالا شما که تشریف بردید، اما من اومدم برای به رسم ادب خدافظی کنم که میخوام از مدرسه‌تون برم، بیادبی نباشه از طرف من. دختر گفت آقا هر غلطی میخوای بکنی بکن، تا آخوند کفن نشود این وطن نشود، بدون ما شماها رو میکشیم، ما شماها رو این مملکت بیرون میکنیم، ما شماها رو چی میکنیم فلان. گفتم خیلی متشکرم، حالا ما خون دادیم انقلاب کردیم، شما خون بدید ادامه، موفق شد. اومدیم بیرون. یکی از دوستان با ما بود، از مسئولین بود. اون دختر خانومی که جلسه رو خالی کرد و برد تو دفتر. دختر جون بله، چی تو ذهنت شما؟ اون شناختی که تو ذهنت چیه که حاضر شدی به خاطر اون این کارو بکنی؟ حتی وارد گفتگو نشدی با ما. گفت میخواید ما رو چیکار بکنید؟ ببین یک شناخت میتواند یک نوجوان مثلا 15 ساله رو به یک رفتار انتحاری برسونه. ببین چی گفت، من نبودم اونجا، بعداً برای من تعریف کرد. گفت دختره گفت میخواید منو چیکار کنید؟ مثلا میخواد اخراج کنید. میخواید منو زندان بندازید. میخواید مثل این همه دختر، دروغی که رسانه میگه، این همه دخترها که بهشون تجاوز کردید به منم تجاوز کنید، اشکال نداره. میخواید منو اعدام کنید، اشکال نداره. این نهضت آزادی خون میخواد، ما خون میدیم، بذار نسل بعدی آزاد باشه، بذار من شهید این مسیر شم، نسل بعدی از دست شما آخونده آزاد بشه. ما چون مرتب تو جلسات اینا میریم، قیافه ما هم یه جوری که هر کی میبینه، چون مثلا عمام و ریش دیگه تو فیلم‌ها هالیوود همه به قول خودشون سنیور بمب، آقای بمب، مثلا این لباسو که تنمون زیرش بمب بستیم، جلیقه انفجاری فلان، تو خیابون گاهی اوقات به من گفتن الله اکبر، صدا بمب در می آوردن. یا مثلا به من گفتن سنباد، علی بابا، بن لادن، زیاد به من گفتن اسامه، به من گفتم سلام اسامه بن لادن.
حتی یه دفعه هم 4 تا جوان مست بودن، آخری شب بود، شب شنبه شبی بود، آخری شب داشتیم من مرکز میومدیم، اینا دیگه مست بودن، چش باطن بینه و چیم گفت آقا احمد گفت حال نوربینشون روشن شده بود و اینا. یهو دیدم به من گفتن مسیح، حضرت عیسی مسیح سلام علیکم. اینا حالا 4 تا معتاد. البته یه جا دیگه هم کاراکاس بودیم، اونجا کاراکاس نژادشون اصلا ریش در نمیاره، مثل چاوزه. آخرین آدم که با ریش دیده بودن احمدی نژاد بود. آقا اونجا من ریشم کمتر بود، مثلا سال 2008 اینا هم ریش معمولی کم بود. یهو دیدم یه معتادی انداخت رد ما میدوه. دیدم چی میگه؟ دیدم میگه احمدی نژاد. منو میدوه. خلاص قیافه ما چون خاصه مثلا خیلی انگشت نما بودیم و اینا. یه جشنی هم البته تو غرب دارن به نام هالووین. هالووین مردم لباسای ترسناک میپوشن، همه میرن باشون عکس میگیرن. حالا لباس ما هم دیگه اونا ذهنشون بلادن و طالبان اینا همه دوست داشتن با ما عکس بگیرن. سریع هم سلفی میذاشتن، آقا با یکی از این تروریستا مسلمان عکس گرفتیم. 2 تا دختر خانم تیپ مثلا کلمبیایی اینا ونزوئلا وایسادم جلو. گفتم بونو las chicas si quieren sacar la foto apúrense que ya no tenemos mucho tiempo. میخواید عکس بگیرید بدید، میخوایم بریم، عجله داریم. گفتن نه queremos sacar la foto. گفتم ما عکس نمیخوام بگیریم. گفتم خب منتظر چی هستید؟ تو آمریکای لاتین مرسومه، خصوصا بین چپیا و سوسیالیستا و اینا، اونا خیلی لایتن. یعنی مثلا سخنرانی رو خیلی حال بکنن، خانوما یه آغوش بهش هدیه میدن، میگن دمش گرم خیلی انقلابی بود. دستشون رو وا کردن، estamos aquí para regalarte un abrazo. ما اینجا وایسادیم یه آغوش به شما هدیه بدیم. آقا این پسر بغل من سانتیاگو بهش میگفتیم سانتی. گفتم سانتی جوابشون رو بده. مسیحی بود، تازه داشت میومد مرکز. گفت no muchísimas gracias es un religioso musulmán no puede aceptar ese regalo. گفت یه آخوند مسلمان این هدیه شما رو نمیتونه قبول کنه. داشت که لاستیما حیف شد. یهودی هم دارن میان جلو. گفت entonces nosotros le vamos a hacer un beso. گفت ایشون نمیتونه ما رو در آغوش بگیره، ما که میتونیم بوسش کنیم. اومدن جلو. گفتم سانتی بود اومدن. گفت no por favor no les religiosos musulmanes no le dan beso. گفت آخوندا به کسی بوس نمیدن. بعد دوباره این دختران های که لاستیما حیف شد، دستشون رو دراز کردن. انتوی لباموس استرچل لمنو بهش دست میدیم. چون این زیاد بر ما پیش میومد تا خانم این کار می‌کردم دستم میچسبونم اینجوری به سینه. گفتم cuando vemos a las damas ponemos la mano al corazón de profundidad del corazón deseando alegría prosperidad todo lo bueno. گفتم تا خانم ما میبینیم دستمون رو قلبمون میذاریم، از صمیم قلب، از اعماق وجود آرزوی سعادت و شادکامی و خوشبختی و موفقیت و ده 20 تا همین چیز رد هم میگفتم. دختره همینجور دیگه نم ناراحت نمیشد، هم دیگه دست نده بودم. بعد همینجور که داشتم براشون توضیح میدم همینجور وایسا گفت انسریو جدی میگی؟ گفتم آره جدی میگم. یهو دیدم دختر اول پرید، دومی هم پرید. خدای چی شد؟ اون پیرمرده بود، گفتم جلو نشسته با عصا از پشت 2 تاشون رو محکم زد. گفت خودتون رو جمع جور کنید. گفت معلومه تا شماهای این طرفداران انقلاب و ضد آمریکا و این چیزا تو این کشور ما نمیتونیم جلو آمریکا بایستیم. ببین یه خارجی هم میبینید میخواد خودتون رو بهش بند کنید، آخر هفتهتون هم تو دیسکو و سکس و فلان و ایناست. با شماها معلومه نمیشه انقلاب کرد. این که سرباز خمینی عبارت رو گوش بده، ببین فهم یه پیرمرد سیاسی کلمبیاییه. گفت اینی که سرباز خمینی اومده اینم جوونه مثل شما، اینم مثل شما شهوت داره، اما خمینی به اینا یاد داده اول جلوی شهوتشون بیستن، بعد میتونن جلو آمریکا اسرائیل بیستن. اینو خمینی به اینا یاد داده، واسه همین میتونن جلوی آمریکا اسرائیل بیستن.